نان پادرازی مشهد یک شیرینی قدیمی و معروف مشهده که فوق‌العاده بافت ترد و بی نهایت طعم بی‌نظیری داره. سلام خوشمزه پزای کانال به آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. میخوایم این شیرینی رو به سبک بازاری با هم درستش کنیم. 15 گرم شیر، یک عدد زرده تخم مرغ، 60 گرم پودر قند، 20 گرم خامه قنادی و 5 گرم شربت بارو، یک قاشق شربتخوری زعفرون دم کرده به همراه نوک قاشق مرباخوری وانیل با همدیگه داخل یه ظرف میریزیم و با همزن دستی خوب مخلوطش میکنیم. به جای خامه قنادی اگر که خواستید از خامه صبحانه استفاده کنید 10 گرم به پودر قند اضافه کنید و بعد همه مواد رو با هم مخلوط کنید. آموزش شربت بار رو هم قبلا داخل کانال آپلود کردم. اگر که دوست داشتید میتونید این آموزش رو که لینکش رو این بالا براتون میذارم رو ببینید و استفاده کنید. دوستان اگر زیرنویس ویدیوها مانع دیدن ویدیو میشه شما میتونید از بالا سمت چپ گزینه CC رو غیر فعال کنید تا زیرنویس ها به شما نشون داده نشه. برای این شیرینی سنتی ما نیاز داریم به 3 نوع آرد برنج، آرد نخود و آرد سفید که میزان هر کدام 100 گرم هست. من آردها رو از الک حریر یک بار رد میکنم و بعد مابقی کار رو ادامه میدم. الک حریر رو برای اون دسته از دوستانی که ممکنه براشون سوال پیش بیاد که چه مدلی هست داخل این ویدیو به شما نشون میدم. اگر که الک حریر در دسترستون نبود میتونید از پارچه های حریر هم استفاده کنید که همین کارایی رو داره. این الک رو از لوازم قنادی های بزرگ میتونید تهیه کنید. 160 گرم روغن صاف شماره 50 رو داخل ظرف میریزیم. روغن من رنگش یه مقدار زردتر هست و روی رنگ شیرینی یه مقدار تاثیر میذاره. اگر شما روغن سفید رنگ داشتید خب رنگ شیرینیتون یه مقدار روشن‌تر میشه. روغن رو من از 2-3 ساعت قبل داخل محیط آشپزخونه قرار دادم تا کاملا نرم بشه و بعد با سری خمیرزن اول روغن رو یه مقدار باز میکنم و بعد از اینکه روغن کاملا باز شد آرد رو بهش اضافه میکنم و با دور تند همزن هم میزنم تا حدی که خمیرم کاملا لطیف و پوک بشه و رنگش روشن بشه. بافت خمیر در نهایت باید یه مقدار شبیه خامه بشه. توی این مرحله هم زدن روغن و آرد فوق‌العاده مهمه و توی بافت شیرینی خیلی تاثیر داره. پس حتما این مرحله رو با حوصله انجام بدید. من آرد رو همونطور که میبینید داخل کاسه ریختم و یه قاشق شربتخوری پودر زنجبیل بهش اضافه میکنم به همراه یک قاشق شربتخوری سرصاف پودر هل که البته میزان این ادویه ها بستگی به سلیقه شما میتونه کم و زیاد بشه، اما تاکید میکنم که پودر زنجبیل حتما از پودری استفاده کنید که فوق‌العاده خوش عطر و بو باشه. اگر زنجبیل شما عطرش کم باشه عطر این شیرینی خیلی خوب در نمیاد. بعد از اینکه مواد رو همه رو با هم دیگه با دور تند همزن مخلوط کردیم اول یه مقدار خمیر خودش رو جمع میکنه ولی بعد کم کم این خمیر باز میشه و رنگش روشن میشه و همونطور که گفتم مثل خامه باید سبک و حجیم بشه. ببینید الان رنگ خمیر من هی کم کم داره باز میشه. اگر خواستید به جای روغن صاف از روغن جامد خونگی و یا کره استفاده کنید میتونید این کار رو انجام بدید، اما در نهایت کیفیت شیرینیتون مثل شیرینی های بازاری در نمیاد. اگر هم کره یا روغن جامد خونگی استفاده کردید ممکنه که در نهایت خمیر شما یه مقدار شل بشه که نیاز به اضافه کردن کم کم آرد داره تا به اون انسجام و اون خمیری که ما میخوایم برسیم که باز هم این توی بافت شیرینی تاثیر میذاره. در حین هم زدن حتما باید چند بار دورگیری رو انجام بدید تا همه مواد به صورت یک دست با هم دیگه مخلوط بشن. در آخر خمیر رو به همونطور که میبینید رنگش روشن شده و مثل حالت خامه یک بافت پوک و حجیمی پیدا کرده. دیگه الان نوبت این هستش که مایمون رو بهش اضافه کنیم.
مایع تخم مرغیمون رو با دور پایین همزن کم کم به مواد اضافه میکنیم. به هیچ عنوان توی این مرحله لازم نیستش که مواد ما زیاد هم بخوره یا دور همزن بالا باشه. با دور پایین حتما این کار رو انجام بدید. کم کم اضافه کنید تا همه مواد به صورت کامل با همدیگه ترکیب بشن. اگر توی این مرحله احساس کردید که رنگ خمیرتون به دلخواهتون نیست و یا کم هست، میتونید از یک مقدار رنگ ژله‌ای خوراکی و یا زعفرون دم کرده کاملا غلیظ استفاده کنید. مواد رو با دور پایین همزن همونطور که میبینید هم میزنیم و وقتی که تمام مواد با هم دیگه مخلوط شدن تست بگیرید. ببینید دست تمیز به مواد نباید بچسبه. این خمیر کاملا لطیف و چسبنده است، اما دست تمیز به مواد نمیچسبه. من خمیر رو جمع میکنم و بعد روی سطح کار پهنش میکنم. قبل از باز کردن خمیر میتونید یک مقدار سطح کارتون رو آرد پاشی کنید تا خمیر رو با خیال راحت بتونید روی سطح کارتون صاف کنید. ضخامت خمیر باید حدود نیم سانت باشه و بعد از اینکه با وردن خمیرتون رو باز کردید حتما اندازه بگیرید با یه خطکش که خمیرتون ضخامتش کمتر از نیم سانت و یا بیشتر از نیم سانت نباشه، چون روی بافت شیرینیتون تاثیر داره. اگر کمتر از نیم سانت باشه شیرینی شما رو خشک میکنه و اگر بیشتر باشه مغز شیرینی شما خام میمونه و اطرافش برشته میشه. بعد از اینکه خمیر رو کامل پهن کردیم کاتر رو داخل آب سرد میزنیم و بعد خمیرمون رو همونطور که میبینید کاتر میزنیم. اگر که نخواستید از کاتر استفاده کنید و یا در دسترستون نبود میتونید با یک چاقو این شیرینی رو به صورت مستطیلی برش بدید. من اول تمام خمیرم رو کاتر میزنم و بعد خمیر اضافه رو از اطراف شیرینی بر میدارم و شیرینی رو روی سینی فر میچینم. ضخامت خمیر رو ببینید، بافت خمیر رو ببینید، به صورت لایه لایه مثل خمیر هزارلا شده این خمیر. اگر که بافت خمیرتون به این صورت در بیاد مطمئن باشید که نتیجه کارتون هم عالی میشه. من شیرینی ها رو داخل سینی فری که یک مقدار خیلی کم چربشون کردم میچینم و بعد روی شیرینی هام رو رومال میزنم. از زرده تخم مرغ یک عدد، یک قاشق شربتخوری روغن مایع، نوک قاشق چایخوری وانیل و یک مقدار زعفرون دم کرده یا رنگ خوراکی زرد استفاده میکنیم. همه مواد رو خوب با هم مخلوط میکنیم و روی شیرینیمون رو رومال میزنیم. با چنگال روی شیرینی رو من طرح میندازم و یه مقدار کنجد میپاشم. فر رو از قبل باید حتما گرم کرده باشید. فر گازی رو با دمای 180 درجه، فر برقی رو با دمای 165 تا 170 درجه باید حتما از 10 دقیقه یه رو قبل گرم کرده باشید و بعد شیرینی رو بعد از اینکه آماده کردید بذارید داخل فر به مدت 10 تا 15 دقیقه. بعد از 10 دقیقه حتما شیرینیاتون رو چک کنید. اگر زیرش طلایی شده بود گریل پایین رو خاموش کنید و گریل بالا رو بزنید و حدود 2-3 دقیقه گریل بالا روشن باشه تا روی شیرینی هاتون هم رنگ بگیره و بعد از داخل فر خارج کنید. کاملا که سرد شد خیلی راحت میتونید از سینی فر جدا کنید. دوستان یک نکته دیگه برای این شیرینی دمای فر هست. دمای فر حتما باید تنظیم باشه و اگر که دمای فر شما تنظیم نباشه ممکنه که شیرینی شما یا خیلی زیادی از حد خشک بشه و یا مغز شیرینی شما کاملا پخته نشه. امیدوارم که با رعایت این نکات بتونید این شیرینی فوق‌العاده خوشمزه رو که خیلی خیلی راحته آماده کنید و از خوردنش لذت ببرید. دیدن این ویدیو رو هم پیشنهاد میکنم که از دست ندید. نون چای زنجان یه بافت نرم و فوق‌العاده خوشمزه‌ای داره و خیلی راحت آماده میشه. از اینکه تا انتها با من همراه بودید سپاسگزارم. تا یک آموزش دیگه، خدا نگهدار.